به نام خدای بزرگ، دلیل مصاحبه دادن نجیب فیضی با بی بی سی فارسی چیست؟ سلام دوستان عزیز، امید که صحتمند باشید. برای باخبر شدن از تازه ترین و موثق ترین خبرهای افغانستان و جهان، معلومات عمومی و حقایق جهان، چنل یوتیوب تازه نیوز را سابسکرایب کنید و منتظر حمایت و نظریه های شما خوبان می باشید. دلیل مصاحبه دادن نجیب فیضی با بی بی سی فارسی چیست؟ در ادامه با تازه نیوز باشید. نجیب فیضی، مدل، یوتیوبر، هنرپیشه، رقاص، میکاپ آرتیست و دیزاینر است. نجیب فیضی از قندهار افغانستان است که 7 سال می شود در جرمنی زندگی می کند. ویدیوهای وی در یوتیوب بیننده های زیادی دارند و برنامه جدیدی را راه اندازی کرده در چنل یوتیوب خود به نام چای با نجیب که شاید خیلی از شما شاهد این برنامهش هم باشید. نجیب 20 سال دارد. نجیب به بی بی سی میگوید که یگانه کسی که او را در برنامه اش دعوت کرده و تشویق کرده غزال عنایت است که بسیار از او خرسند به نظر میرسد. وی این را نیز گفت که تلاش میکند فعالیت کند برای اینکه پذیرش دیگر باشان در جامعه افغانستان آزاد و عادی باشد و مورد آزار و اذیت مردم قرار نگیرد. نجیب فیضی میگوید که بارها مورد طعنه، دشنام و اخطارهای زیاد مردم قرار گرفته است. نه تنها در فیسبوک، یوتیوب و اینستاگرام، بلکه در جرمنی هم مورد اذیت و آزار لفظی و فیزیکی قرار گرفته است. هدف مصاحبه دادن نجیب فیضی با بی بی سی فارسی این است که فعالیت‌هایش و هدف‌هایش مورد خشونت آنلاینی و حتی فیزیکی قرار نگیرد و نیز به این نکته اشاره کرد که افغانستان باید پذیرش اقلیت‌های جنسی را در نظر بگیرد. این هم عکس هنرمند ما غزال عنایت با نجیب فیضی. غزال عنایت در صفحه رسمی اینستاگرامش برای حمایت و پشتیبانی از نجیب فیضی نوشته بود که در قدم اول همه ما انسان هستیم، پس باید همدیگر پذیری داشته باشیم، به نوع زندگی، عقاید و پوشش دیگران احترام قائل باشیم و نیز به این نکته اشاره کرده بود که زندگی زیباست اگر زیبا ببینیش، زندگی زیباست اگر زیبا حسش کنی، زندگی زیباست اگر زیبا درکش کنی. نظریه های شما در مورد گفتنی های نجیب فیضی و فعالیت هایش چیست؟ نظریات خیش را در کامنت همین ویدیو با ما شریک سازید. تا خبر دیگر، بدرود.